راکشی اومدم بابا. آخه منم مجبورم. خانواده بقیه بچهای سرویس گفتن اگه دیگه ماشینت سمت این خونه بره ما برای بچه‌هامون یه سرویس جدید میگیریم. از امروز دیگه نمیتونم ببرمش. یه سرویس جدید براش بگیرید. خب اشکال نداره، اصلا خودم میرسونم بهت. را این چه شده بود؟ همونی شد که هیچ وقت فکرشو نمی کردم. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده. तुझसे ही फिर अपनी पहली सी मोहब्बत मांग